هی فرندز، حالتون چطوره؟ خوش اومدیم به قسمت 13 بازی اساسینز کرید. من موویسایرس هستم و اینکه کانال رو سابسکرایب کنید و به دوستانتون معرفی کنید. قسمت قبل زدیم اینجا رو ترکوندیم و خانومه رو اسیر کردیم. حالا مونده ماموریت هایی که در پیش داریم. ریگروپ وید سیگرد، باسیم and فولکه. خب این گلابی ها کجان الان؟ از اینا داریم بچه ها. اینو من لوت بکنم. واو بچه ها، عجب سپر خفنی بهمون داد. من خیلی باش دارم حال میکنم. خب الان من باید کجا دنبال اینو بگردم؟ ما بریم بالا فکر کنم. ای خدای من، واو بریم تو ماموریت. خدای من. میگه میبینین علامت های باستانی میاره. این که من اینو یه جا دیدم. من این لغات رو میشناسم. One who stands at a threshold should take great care to look around, for who knows what foes lie in wait in the halls beyond. I've passed through this doorway once before. من قبلا هم از این در گذشتم. In a dream, not بار once, سیگر در رویا. میگه نه یه بار، times. هزاران بار. هزاران بار. این باسیمه با ما حال نمیکنه لاشی. What does it say, Sigurd? سیگرد این چی میگه؟ To you? با تو صحبت میکنه؟ یاره. But the words are ولی لغت ها fogged, shadowed. مهی و سایه‌ای. Yet ولی I هنوز feel their meaning. معناشون رو حس میکنم. I see the great tree of life. her درخت boughs خاکستری، skyward, درخت بزرگ زندگی. opening the way. It's just as you promised, Basim. این همونطور که تو All قول you داده بودی باسیم. foretold was true. همه پیشگویی درست. Eivor, ایور. I am more than I appear to be. So much more. This is wicked magic, Sigurd. میگه که یه جادوه Do not سیگرد. listen. گوش نده. This is real. میگه این واقعیه. This is everything. این همه چیه. To the walls. به دیوارها. Alfred's come. آلفرد اومد. King Alfred of Wessex, marching up the rise with a mess of soldiers. Have we time to escape? The men are spent. میگه پادشاه Not a وسکس اومده. chance in آلفرد. blazing hell. A parley then. We must call a parley. I will speak, and the king of Wessex will listen. میگه من صحبت میکنم، پادشاه وسکس باید گوش بده. بچه آلفرد هم تو سریال وایکینگز بود. مریض حال بود تو اون. حالا نمیدونم اینجا چی جوریه. یه جوونی بود، یکم مریض حال بود. یه برادری هم داشت. اوه چه I ارتشه بود. understand, King Alfred. از اونجایی که Your من name is متوجه not شدم spoken شاه with آلفرد. affection here in Mercia. Yet I'm close enough to Wessex to hear myself praised from morn till twilight. Return to your singing subjects then, and leave the affairs of Mercia to the Danes. میگه اینجا رو ترک کنه Pagan war فلان. songs are safely out of hearing. میگه نه تا زمانی که شما کافرها هستین. همچین چیزی فکر کنم بود. Please, خواهش no میکنم secrets here. اینجا هیچ رازی وجود Present نداره. is here, my lord. بذار همینجا تمومش کنیم سرورم. My best warrior for yours to prove peace. Me. After which you leave Mercia, and we fall back north of River Ouse. میگه من صحبت میکنم. پادشاه وسکس باید گوش بده. بچه آلفرد هم تو سریال وایکینگز بود. مریض حال بود. میگه این واقعیه. این همه چیه. به دیوارها. I understand, King Alfred.
اینکه بهترین جنگجوی ما با بهترین جنگجوی شما میجنگه و شما ترک میکنید. ولفریچ My war thane. جنگجوی You will go من. with Giedrich, brother. تو با گیدریچ میری برادر. Name your man. اسم جنگجو تو بگو. Sigurd Jarl, I offer myself. یا سیگرد من میرم. ممنون باسیم. King Alfred. Wait. شاه آلفرد صبر کنید. Paladin Fulke. او You فولکه with this company? تو با اینایی؟ I was. من بودم سرورم. To recover from Edwin what was mine by right. تا جایی که اون چیزی که مال من بود از ادوین بگیرم. Sigurd is the only Sigurd. man we need. تنها مردی که شما He's نیاز دارید. worth more than 20 other men. اون بیش از He 20 is نفر the دیگه son میارزه. of a king. اون فرزند یه And his پادشاهه. heresies are profound, my lord. He claims to be a living god. I'll gut you, troll woman! بچه خیانت کرد فولکه. گفت اینو میخوای بقیه‌شونو ول کن. I'll gift myself to you, من خودم به شما هدیه میدم پادشاه آلفرد. because it is not my fate to نه به die خاطر by your اینکه hand. Brother, چون که این سرنوشت من نیست که با دستان تو بمیرم. Have faith. ایمان The داشته Lord باش. God watches over you all. خدا به همت مراقب همتون هست. This man is dangerous, my lord. این مرد خطرناکه. بذارید من Do حواسم what you بهش باشه. must, but treat هر him کاری with لازمه care. بکن. ولی مراقب رفتارت باش. اصلا بوداره. all the guards, Basim. What was that? میگه که باسیم این چی بود؟ They shall not get away. این که بهت قول میدم اونا نمیتونن نمیدونم چی کنن. همچی چیزی گفت باسیم. چقدر عجیبا غریبا شده بازی. خدای من. The Saga Stone. این سنگ کار دستو میده. این چیه؟ این چه باگ مسخره ایه؟ این چرا این شکل دامن ما رو حواس چرا؟ درست شد. The Paladin's Stone. خب خب برا بچه رسیدیم به خانم رندوی عزیز دل. بهش باید خبر بدیم که چه اتفاقی افتاد برای سیگرد. Ranvi, رندوی work is done in Oxenfordshire. کارمون تموم شد توی اکسفندر Cost has شایر been high. I feared as much when ولی this letter قیمتش arrived گرون بود. from one called Fulke, addressed to you. From Fulke. Gods, that میگه که آره میترسم که چیزی بگی چون یه نامه با توسط فولکه It اومد. is گفت there on the فولکه table. میگه که اون یه جادوگره. نمیشه blessing all the self begotten one upon you. Eivor, I write only to ease your mind and let you know that Sigurd is in good hands and fine company. I will treat him with all the care he deserves. میگه که نگران نباش. یه جاییه که امن و من ازش مراقبت میکنم. The order to which I belong has use for such a man. He is in many ways the pinnacle of فلان food. Come to know and understand this as well as she is in many ways the فلان to which we aspire. A god in man's fleshy account. من که امیدوارم بفهمیدم چیکار می‌کنیم این حرفا. این زرا. The same order Kjotve followed. The order that Basim and Hytham have pledged to destroy. Eivor, what has happened? Sigurd has been... میگه که این داره به این یه سریا خدمت میکنه که هیثم و بسیم میخواستن اونا رو بکشن. یادتونه یه درختی بود ما رفتیم چند نفرشون رو کشتیم که یکیشون کیوتوه بود. این از اون اشخاصی که داره به اونا خدمت میکنه. Hostage, captured by King Alfred and given to a woman named میگه توسط شاه آلفرد Very گرفته شد. dangerous woman. What does she want with him? یه زن بسیار I'll spare خطرناک. you Fulke's ramblings, but know this. Sigurd did his part to secure an alliance with a thane called Giedrich. Giedrich. میگه من تو سراغ اون میرم ولی اینو بدون که سیگرد کارش انجام داد تا اتحادمون با گیدریچ اوکیشه.
Look for his message when it comes. شت. بعد بریم همه اینا رو بزنیم آش کنیم. خب ببینیم میتونیم توی این نقشه یه حرکتی بزنیم یا نه. Show me the alliance map. I want to see the alliance map. خب بچه لندن، همون لندن خودمونه. suggested power این چیه؟ این 130 لعنت بهت چقدر زیاده. بچه دقت کرده باشین دو تاشون موندن. What do you know of it? A wild city, one that Halfdan Ragnarsson tried to claim for himself years ago. But it resists all attempts to. میگه چی از اونجا میدونیم؟ میگه که یه سرزمینی که پسی‌های رگنار می‌خواستن اونجا رو برای خودشون بگیرن ولی مثل اینکه نتونستن. He asked that I track them down and kill them. Doing so may help the honest people there and earn us an ally in the process. In a city so chaotic, it is worth a try. Approach by the north gate. بعد بریم بگیریم دیگه. I will pledge London. Territory pledged. لندن. Walls and shadows. میگه خوبه من منتظر بازگشتت خواهم بود. چقدر بریم بچه. خب بچه تا برسیم اونجا منتظر مأموریت باشیم. خب بچه اومدیم این بغل لندن تا ببینیم که به چه صورت میشه. بله از کره خر پرید پایین خودش. بله من ازتون التماس شکیبایی دارم، آروم باشین. بیا عزیزم. Something of a shepherd, aren't you? It can feel that way, huh? یه چی شبیه چوپانی تو آره؟ Can I help you with something? میتونم کمکت کنم؟ I would like to speak with him if I can. Ah, the Governor Trigger. Good and fair Dane come to London. می اومدم با گاورنور حرف Aye, بزنم. most hours of the day you can find him at the old villa, dealing with all manner in Avery. میتونی توی ویلا قدیمی پیداش کنی. یا حسن این کیه دیگه؟ ریشش سبی ریشه من توی ردد بود یه زمان. Avgos wants his cut of the summer harvest. Shit, Carl. Huh? What's the hold up? We're talking. ما داریم حرف میزنیم. آقایون. خودش ما داریم حرف میزنیم جوف و پری وسط ها. Well, you can tell that old mud merchant. And if he wants his apple, he can bob for it. Belongs to Master Ame, sir. میگه همینو به ارباب همه مربوطه. Bob for it! نمیدونم باب فورید یعنی چی؟ واه جانم آدمای لاشی باید مثل سگ زد. آره پدرشونو در بیارن. یه جلاش. اوه این گنده اومد من. اوه پشتی کجه مگه؟ خدای من این همش منو میگیره. آو این آشغال مال منه. مرسی یارو عجب زوری داره. بزن خوبی کرد. میگه تو خیلی خفن میجنگی. نه خودت هم بد زدیشون. خب میگه تو با گاورنر کار داری ها؟ میگه من با همه معامله خوبی میکنم اگر با کلن من اوکی باشم. I keep things ordered and fair. Shire Reeve is not a name that rides easy on the tongue. Reeve's my title, sorry.
Stow's my name. Stow of Lunden. این کلانتره. A burly name for a burly man. اسم خفنیه برای آدم خفن. Himself in a brawl. To walk tall in Lunden, a man must know how to swing his fists. It is not empty praise I give. Well, your candor is appreciated. بچه کلاه خود و اینا اون یکم آپگرید کردم، طلایی شدن. لباسم هم یکم قیافش عوض شد. Station field, flock shepherded, and off to Trigo we go. خب بعد دنبال این آیه استو بریم. What can I call you? Humbler of یه من چجوری میتونم صدات کنم؟ I am Eivor of the Raven. من ایورم We have a از settlement in the کلن north, just off the ریون. River Neen. Well, I owe you a great debt, Eivor. میگه من به تو خیلی بدهکارم. میگه تو متحد خوبی هستی. So, this is London, a city خب این built by لندن So giants. they say. شهری که توسط غول‌ها ساخته شد. As early as they come. But there's a mystery here I quite adore. I was raised here, in fact. میگه من اینجا بزرگ شدم در اصل. Christ apostles in Lundenwich. I was Saxon Borough, just past the western walls. You're not a priest. نه داستان ماستانا اینجا رو بچه تعریف میکنم. میگه آره اینجا اینجوری بوده، اونجا خیلی فلان بوده، اینجا For a فیسار penniless بوده. bastard, I turned out pretty well. A penniless bastard, and now London's fearless reeve. Well, it's Trigger who saw something in me. He judges not the circumstance of my birth. His two hands, left and right, are me and a Dane-born soldier, Erke. Erke is an orphan of the last Viking lord put down in London for a season. 2 or 3 years back now, it must have been. It's through Trigger I met Erke, and now we Reeves walk the city like parents looking after our children. A native son and an imported Dane. See, London's a city built of many pieces. گاورنورز ویلا. Wait, صبر کن، what's wrong? یه چیزی درست نیست. This blood is fresh. من که این خونه تازن. What's happened? میگه این آدمای خوبی بودن، اینجا چه اتفاقی افتاده؟ بچه سر رسیم دیدیم زدن همه رو کشتن. شیت. God, no. خدای من نه No, no. نه نه نه. It took 3 Boy. hours to kill him. The next 12 were an insult. شیت. Oh Lord, ما deliver خدای these من. men with the light of thy countenance visitive and به shines خدا upon بیامرزه همه اینا رو. You've no Shit. need for outsiders, though. It's a private matter. them. There's no cause این که for ما نیاز به fear. غریبه ها نداریم. Eivor had my back in a brawl at Cripplegate. گفتش که این غریبه نیست و اینا حق من رو داشت. You must be a real broker to hold your own against those shithugs. It's time to fetter those men, Stowe. It can't go on like this. پس کن میای ببینید کله یارونی. If this one had a head, you'd be calling him Trigger, yes? میگه این کله ای داشت شما تریگر میگفتینش آره؟ Some respect, please. We'll get along well, you and me. You must be Erke. میگه تو ارکه باید second باشی. reeve. Erke Botel's son, yes, کلانتر I am. دوم Are you لندن. telling me this میگه gut بله bugger منم. called me second reeve? First in the Eastborough, and a man I trust with my life. Stowe's never been a good judge of character. میگه که هیچ وقت اضافت قاضی خوبی نبود و فلان. چرت. میگه اینم ایوره. To seal the bonds اومده of تا با friendship with his clan. تریگر حرف بزنه و فلان میخواست با ما متحد شه. He was a trusting man. And I got him here. Have you found anything? I just اگه arrived. چیزی هم پیدا کردی؟ میگه من تازه Killers left رسیدم. a letter on the اینکه قاتلا یکی نامه جا گذاشتن. من به اطراف یه نگاه میندازم. Trigger had men with him at all times. How could the killers get through? There must have... This letter. Someone wanted us to see it. From Rome went an order of heretics who worshipped the relics. میگه این نامه رو یه جور found گذاشتن before که مطمئن شم ما Erke, میبینیمش. this was the letter he told us about. Said it contained fearful news about London. It warns of 3 such heathens who have infiltrated London. His killers, I expect. ناش. Without suspicion. Good and holy Christ, that could be most anyone. He governed this bird. بچه ها من این بالا مالاها یه چی دیدم برم اینو لوت کنم. Sorry.
yes. The old man had a wandering hand. And آره I didn't know. I didn't think. he didn't want you to. It was his secret to keep. خب Three sets of footprints leave. میگه 3 تا علام جایگاه پا. One massive. Besides enough blood so we میگه 2 تا کوچیک، یکی گنده. A barber surgeon's tools. Sharp and precise for easy butchery. Must have been what was used to free Trigger's head from his neck. شت. هنوز چیزی اینجا نیست؟ یعنی توه هنوز؟ خب این 1 2 3 یه بچه تیر. بچه ها یارو بالاه. متوجه شدیم؟ مسخره بازی. اسکول کردن قشنگ ما رو. I do not envy this man's death. Hang on. There's Stop something con- in his hand. یه This چیزی was توی not دستشه. Trigger's seal? No, it looks Roman in origin. Must have been on a ladder he opened. It must have been significant to this god for him to grasp it even in death. Mayhaps it's what got him killed. I think I have a clear خب. idea of what happened here. اینم از این. Trigger was shot where he sat. این که تریگر جایی که نشسته بود بهش تیر زدن. One of his guards grabbed the seal and tried to escape. یکی از سربازاش می‌خواست فرار کنه. A second ولی killer found نتونست. him first. میگه Met که his دومی head قاتل اونو with پیدا news کرد. lifted by the bigger man. میگه که دارش Third زدن. attacker took his eyes, سومی then came for Trigger's head. اومد سر تریگر رو برید. Headless leader, eyeless guards. The killers were without fear. This killer was a message. Their footprints leave together. 3 sets heading back. میگه to که هر the ستاشون courtyard. با هم رفتن. میگه که The بدون letter ترس این کارو mentions کردن. 3 heretics, named only by Manicus. The leech, the arrow, the compass. Signed by someone calling himself a poor fellow soldier of Christ. Poor fellow soldier. Odd name. 3 names. میگه یارو اسم خودش رو یه چیز عجیبی گذاشته بوده. Baldersack. It could be anyone in London. میگه هر کسی میتونه توی لندن People in باشه. this room, I fear. Even that would be unwise until we know more. The arrow is described as a pugnacious Dane invader. That describes too many in London. The leech hails from Wessex. London is home to many of them as well. And the compass, a Frankish captain. Less common, but no face comes to mind. What is this symbol here? میگه این سمبل چیه اینجا؟ I recognize that from the Mithraic temple. I passed این که it برای on the way here. معبد نمیدونم چیه. Mithraic temple. Is that a church? میتریک A تم church. میگه Heavens, که no. کلیسا Mithras میگه was a که pagan نه. idea. A so-called god beloved by the ancient soldiers that built this city. میگه Our که city نه. is overrun with cowards. We may be next to fall if we don't resolve this sick fermentation of میگه اگر اینو سریع حلش نکنیم ما نفرهای بعدی هستیم. And power. We should serve as such. I can't leave him like this. میگه ما نمیتونیم همینجوری رهاش کنیم. I need to. We'll get the church to see to it, though. No. No, it should be me. I must ready him for judgment. I understand. Only get some air from time to time. It reeks in here. Shall we, Broga? خب Well, now the locals have caught a whiff of this. فکر کنم باید بریم بالای دیوار. حالا مهم نیست دیگه، این لباسه رو اخیرش میگذاریم. This place is heavily guarded. اینجا کسی ما رو نمیبینه فکر کنم.
اینا رو من بزنم شت. یکیشون با خبر شد. بخواب. ها اینم بزنیم. اینم از این. ورودی معبد. حالا ورودی معبد کجاست دوستان؟ واو گفتم الان پرت میشیم پایین. این تا برنگشته اینو من بزنم. خب اینم از این. وای وای وای. شت داشت ما رو میدید. آخ آخ آخ. Treacherous dog! I'll split you! آخ آخ. واک واک واک. چه تبر پرت کنی این؟ آخ جانم اینم از این. چی میگی ضعیفه؟ این همتون. او بچه ها ورودی نهاشین پایینه. Who is behind the order؟ کی دستور رو داد؟ اینجایی چی نیست؟ نه. We must increase our strength to stage our coup. Tools for a surgeon, finely crafted, like we found in the villa. And there's a letter بچه‌ها اینجاها رو وا کنیم. یه چیزایی انگار این پشت مشت اینا هست که بله نیست. آتیش هم که گرفتیم و خب بچه لباسه این زیر میره بریم پیداش کنیم یه جوری. I really need that clothes. آیناش سپر بریتون شیلد. ببینیم چی ها به درد میخوره یا نه.
خوشگله ولی نه، ضعیفتره نسبت به چیزی که الان داریم. خب خدای من، بریم اینم پیدا کنیم و الفرار القرار ایداد بر من. یکی همون پشتشه لابا. آره چجوری باید بریم اونجا حالا؟ فکر کنم بعد از همین ور بریم. بدم میاد بازی و اینجوری مثلا میپیچونن که مثلا پلیر اسکل محل شه. بابا اگرم میخواید فکری مکری کنین بازی رو یه چی درست حسابی کنین. نمیدونن که من سر اینو پیدا میکنم. Messages between the leech and the compass. Healing, gutting. The leech is a strange one, but the compass calls to strikes. اینم از این. I have got enough to go on now. Okay, and still, I see all this. I see more bloodshed in London's future. At least soon it will feast. بزن بریم. Return to Stowe and Erke. برگردیم پیش اون دوتا. از کجا اومدیم حالا؟ اینجا اومدیم درسته؟ It's worth knocking on a few doors. That's all I'm saying. Trigger wasn't killed because you want to plant a few trees and fix a few roofs in London. Looks less میگه که تریگر به خاطر اینکه تو می‌خواستی درخت بکاری اینو کشته نشد. rose in here. Eivor, you Eivor. bring good findings, I hope? A few این که sheets فکر of کنم notes- چیزای خوبی پیدا کردیم. notes between members of a secret society. The یه order of سری the نامه پیدا ancients, کردم. they're called. Order of the این که ancients. اینشنت بگم باستانی و اینا میشه. میگه از باستانی ها آوردم. That would take some time to explain, but know this, that I'm here to kill them. In ولی London, بدونید من اینجام که اونا رو it میخوام seems the بکشم. compass is the head, the arrow and the leech are his hands. Pet names and secret orders. What a crock. Do we know anything we can act on? واو. Let us not waste any more time. We'll find the arrow and the leech. Killing both should drag the compass back into port. Stowe, I will catch you at the Western Market. Count on it. And I'll make میگفتش که ما میتونیم یکیشو انتخاب کنیم بریم سمت اون، ولی من گفتم بزن بریم سمت همه رو Could be the بگیریم. leech is back at work. God be with چون us, در آخر friends. همینه. Go in his name and be protected by him. خب دوتا اسکیل پوینت هم بهمون داد. بچه های عزیز توی خونه ما چقدر خوشبختیم. وای خدایا. الان ما چیکار بکنیم؟ چرا نشونمون نمیده؟ خدا ما بریم ترک بکنیم. میریم که ترک بکنیم، ولی قبلش میریم اسکیل پوینت همونو برمیداریم. عزیزای دل من. وای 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 این چی میگه؟ اوه خیلی به کارمون میاد. دیگه چی برداریم بچه ها؟ عزیزای توی خونه کریتیکال چانس اینم برمیداریم. بریم تو کوهستا اینو ترک میکنیم. 172 متره. بچه اسکل شدم قشنگ. البته یه سری میگن اسکل بودی داداش. بریم سمتش. Is this the Oh. leech's work? Yeah, Yeah, این کار لیچه. new corpses Yeah. every day. یه هر روز یه چیز جدید داره برامون. How many
bodies is that now? چند تا جسد اینجا Four have الان. been uncovered. Definitely the leech's work. How can you be sure? Their یا eyes کجا are مطمئن که scooped کار اونه؟ out. Black empty caverns, same as Trigger's gods. Must be hundreds of میگه که چشاشونو در آوردن و فلان شدن اینا، میگه همونطور که سربازای The riverbank vinner. تریگر رو Every کشتن. crooked dealing in this city goes through here. Heard from Stowe yet? بچه‌ها فکر کنم با داستان خوبی اینجا هم مواجه بشیم، Does something worry you? چون خوشم داره میاد. یکم داریم کاراگاه بازی در بیاریم. You two are close, like brothers. Yeah. Close like brothers, you could say. ارکه به من بگو که اون نبوده، Daughter, dear kid, ای دختر تو take a نبوده. breath. نفس عمیق بکش. میگه فریا رو شکر. میگه ترسیدم، فکر کردم اونو اینجا پیدا میکنم. When did she go missing? کی گم شد دختره؟ میگه چند روز پیش. میگه که برنگشت خونه، رفت بیرون نیامد خونه. میگه 2 روزه ندیدمش و میترسم. What sort of میگه که job? تو توی لندن باید همیشه بترسی. Do you know the name of the man? Name, but I wish I did. I would box his ears and harvest his nuts. Anything else you remember? I had a neighbor once tell me she saw یه سری اطلاعات داره به اینا میده for a time under the که بریم پیدا کنیم بزنیم یکی آش کنیم. چقدر موهای زنه بده. That is a good place to start. Thank you, Gila. A shady smith, a missing child. It's a lead with some weight. London Bridge after sundown. It's worth a look. Good. I'll hang about here and keep things calm. And Eivor, don't drop Eivor. your guard around these thugs. Do I look like one who killed? حواستو جمع کن وقتی اینجاهایی. بچه بزن بریم. کجا باید بریم؟ 171 متر ورتر. خدا رو شکر این چیزاش نزدیکه، دهن آدم سرویس نمیشه. ولی دیگه بعد اینا اینجاست. سونن خوشم میاد در تو اسم کلاش سوننه. سونن have a look سونن خوب میگه. خیلی با ایور حال میکنم، باحال. شخصیتمون با صدای خوبی هم داره. خوب کسی رو انتخاب کردن براش به نظرم. با شخصیتش حال میکنم ایور. الان ما رو نمیبینه مثلا بو گندگی اونجا. البته پشتش بیام ماه. چی شد الان؟ ولی کلا خودمون قشنگه این طرحهای روش هم جذاب انگیزناکه. Best follow him. See where the بهتره برم دنبالش ببینم کجا میره. ای بچه از اینا چون اینا واقعا لازمه اینا رو. آها ای جانم، هی اینا میده ما هم. او داره میدوه پدستک. Can't this برگشت. cart walk any faster? میدونی چرا قایم شدم؟ چون برگشت و امکان داره ببینه و ماموریتمون به چخ بره و وقتمون گرفته شه. این قطعا هر از گاهی یو برمیگرده آشغال. ای جانم اینا باز دوباره ازش دور شیم یکم. اوه یوا چرا یهو سر خوریم همون زیر؟ Careful now. دیدیم برگشت. برو آشغال برو، دارم دنبالت میام. سایه به سایه پید. بره آرام باش حیوان. ملت رو زیر گرفتی. Is this the place? Or no, just me. واه به موقع نشستیم ها. یاد لستاواس میفتم توی علف ملفا میریم. خیلی حال میکنم با اون بازی، جز بهترین بازی های عمر منه. حالا باید بریم
توی این محدود دست بعد بریم دنبالش بگردیم ببینیم blacksmith کجاست، چون بالا زده find and interrogate the blacksmith. black. میدونی از چی هرسم میگیره؟ یه موقع های بازی باگای بدی میگیره. میتونیم اینو بزنیم یا نه؟ آخ آخ آخ. این آشغال داره میره. بچه ها همه شونو میخوام بزنم. آشغالای عوضی. این گنده بکاشون خیلی بی همه چیزن. جانم این تبرها رو پرت میکنه، من هرسم خالی میشه. بیا جلو آشغال، کجا داری در میری؟ آخ آخ آخ. گنده بدقواره رو بزنم. اینم تو. همه شونو داری میزنی. اینم مال شما ها آشغالا. آره تبربازی کن. آره آره. آخ جانم همه شونو میکشم. بکری چه خبره بی پدر؟ ها آره بی بالا. وای خدای من. آخ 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 آخ. این تو. آی چرا روش وای نفسم گرفت. نمیذارم آره یه یه تنه همه رو زدیم. همه رو. خب بچه یه چی اینجا بریم اینو ورداریم ببینیم. خب اینجا انبار غذاشونه. یکم هم غذا دزدیدیم ازشون. بچه هنوز موندن، شاید باورتون نشه. چطوری آشغال؟ آره ring the bell. واه اینم مال تو. پس کجان اینا؟
پیداش کردیم توی خونه هست لاشی. به هر حال با اینا ما درگیر میشدیم. نمیشد، خیلی زیاد بودن. سلام آهنگر. یه تو دیگه کی هستی؟ من میگه اومدم بهت پیام بدم. اینه که باید برای من ثابت کنی تا اینکه برمی حرف بزنی. میگه این جایگاه تو نیستش که سوال کنی. میگه شاید نه. میگه که ولی هیچی بهت نمیگم تا قبل از اینکه تو به من باور بدی که تو یکی از اونایی. حالا باید بزن کنی. وای کلام اشتباه بهش گفتیم. آشغال با من بحث میکنه. نکبت. اوه بچه ها یکی از اینا رو هم پیدا کردیم. باید بریم دونه دونه بذار ببینیم چند نفر از اینا رو پیدا کردیم. ببینید اینا باید آیدنتیفایشن، یعنی اینکه هویتشون معلوم بشه تا اینجا عکسشون ظاهر شه. اینها فولکه، سیستر فرید فلان، یکی هم اینه پاتریک و یکی هم اینه. این کیه دیگه؟ و هورسا قدرتش 130 میخواد، ما نمیدونم چندیم. assassinate the instrument. اینا رو باید پیدا کنیم و بزنیم بکشیم. بچه ها رسیدیم به اینجا و اینکه میخوام اینا رو همه رو بزنم. آها find and assassinate the leech. لیچ رو پیدا کنیم و بکشیمش. آره آشغال اینجام. اینه تو. بچه عجب این هیروی اسبیه. آها قارش بچه ها. خب میبینم که میخوای منو بزنی. آره واه بچه ها اینا همشون از این اسبا هن. خدای من وای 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 نفسم گرفت. چقدر زیادن. تبرا رو همه رو بزنم دهن اینا رو سرویس کنم نمیشه. چرا اینقدر زیادن خدایا؟ آره آشغال بخند. پای سرتم بپا موقع خندیدم. وای نزدیک بود. بچه ها چند نفرشونو بزنم هی میان. چرا نمیمیری؟
آشغال. یس یس. 800 تا بودن، همشون هم زدم. This is a true Viking. مردم تا بگم. چطوری آشغال؟ بمیر دیگه. بمیر آشغال. واه، دل و رودش جر میده. یس. حالا تا بیایم اونا رو بزنیم. تیرم نداشتیم، گفتم سریع اینو بزنم بریم. فقط یکی دیگه. من تقریبا تموم کردم. کافیه. آه تویی. برای همه جز خواهران. برای چی نفهمیدم. I'd lost count of how many. I suppose I've been greedy in my research, but not for lack of care. The ancient ones, the arbiters, they built us out of simple pieces. So easy to break, so difficult to mend. There must be an improvement. We should be stronger, باید قوی تر باشیم، سریع‌تر، باهوش‌تر. I could have fixed us. من میتونم اون درست کنم. میتونم خودمون رو بهتر کنم. میگه ما از خون و استخون و روحیم. میگه تو چشم زیبایی داری. تمامش کن. میشه؟ شت. خوشو تسلیم کرد. قشنگ میبینیم چه جالب. اینم از این. report to the ارکه. حالا بریم شه ارکه بچه. سریعا. تموم شد. میگه که اسمش هم میگه که یه ندیمه، میگه خواهر، یه چی میگن این خواهر روحانی ها هستن، اسم اونو گرفته و این گفتش که اون پشماش ریخت. تو میشناختی؟ میگه اون من نجات داد. پام شکسته بود. فکر میکردم که پامو از دست میدم، ولی یه کاری کرد که انگار هیچ وقت نشکسته. All of that for this. Secrets of the human form. How she saved lives. And how she ended them. It might be the ravings of a mad woman. Not every problem has a clean solution. True. Very true. I've built my name selling the heart fix. I'll live with it. This was her fix. All her ideas and discoveries written here. میگه که این توی این کتاب تمام تجربیات و کشفیات اونه. I have a mind to burn that bloody tome. Is that the right call? Too many died for this book. It is not worth its weight in blood. You're right. یه خیلی به خاطر این کتاب مردن. ارزششو نداره. Too much bad with the good. Odin and Freya weigh the worth of our lives, not some cunt in a wimple. Aye, get rid of it then. And tell no one of this. میگه که بسوزونش تا کسی دیگه به چخ نره. اگه منو نیاز داشتی، من توی سن پال هستم. دنبال چی میگه؟ ممنونم بابت همه اینا. ایوور، خوش اومدی به این مغازه. میگه چرا خودتو نمیپوشونی؟ گفت بپوشونم. نه.
You and Erke found the identity of the leech. یعنی که شما هویت لیچو پیدا کردین؟ میگه آره، یکی به اسم فرید سویت بود. میگه چه امیدی دیگه؟ میگه خبری پیدا کردی؟ میگه یه سری زمزمه شنیدم. میگه مثل اینکه میگه مثل یه سکه، البته اگه میدونین یکم زود حرف میزنم، بعد میگه که مثل اینکه یه سکه است که اگه اینو داشته باشی میتونی راه پیدا کنی دیدم چیه بین یه سریه. این ارکه کمک بزرگی کرد. میگه که به اون شک داری؟ میگه که عذر میخوام، تفکرات اخیرم یکم اذیتم میکنه. I shed my earthly attachments for his great plans. But you could not shed Erke and his friendship. No. No, I'm not sure I could. It is good to talk, unburden your soul. Clears the mind and lifts the weight off the chest. Yes, indeed. میگه صحبت خوبی بود، خودتو خالی کردی و این حرفا. میگه ممنون که گوش دادی. میگه من این سکه رو به زودی پیدا میکنم. میگه که مراقب خودت باشه ایبور. خب acquire a coin. میگه یه سکه رو باید پیدا کنیم. چجوری الان باید سکه رو پیدا بکنیم؟ acquire a coin. مثل اینکه این یارو باید بگیریم بچه ها، چون رنگش فرق میکنه. اینا میگه این سکه منه. And they pay you more if you drag your brothers into it. Huss has earned a fortune skimming the docks of London Beach. باید بدوزیم ازش. دزدیدیم. یه خواه بزن بریم. سکه رو پیچوندیم ازش. بریم به سمت لوکیشن مورد نظر که 270 متر اونورتره. باید چالش رو مثل یه چالش تیر کمونه باید کامل کنیم. میکارت چیه؟ شلیک یا تماشا؟ میگه تو دنبال میگه که تو دنبال یه تیر کماندار حرفه‌ای میگردی. من گفتش که فقط باید دعوت شده باشی، در غیر این صورت نمیتونی. خب میگه که شروع کن دست به کارش ببینیم چندی. میگه من تمرین کافی داشتم، بذار شروع کنیم. آماده شو. Hit all targets true before the sand runs down. Here's the new competitor, a Norse from the northern wilds of Mercia. And our current reigning champion, Ziyad. All right, take your mark. Hooks set, arrows not, fire! Shit. A perfect strike. Holding spear. Did you see that? Incredible. A cheat. A cheat. It was a fair shot. Carry on. همه رو زدیم. Yes. ایوار پیروز شد. That's deadly aim you have. Best I've seen for some time. میگه بهترین نشونه گیریه که داری. میگه که جایگاه تو پیدا کردی.
Recite the phrase. میگه با هوسا حرف بزن و Father فلان. of understanding guide us, and he'll know it's you. خب با هوسا رو بچه ها ملاقات کنیم. بریم که اینو لوت کنیم. بریم آقا هوسارم یه ملاقات بکنیم. اون آشش آخ جانم از اینا. Are you Husa? تو هوزا هستی؟ آره. And who's asking? و کی May داره the Father میپرسه؟ of understanding guide us. And may the شعارشونو Mother گفت. of wisdom give us strength. You're to stand just there, look your best when the arrow comes forth, and keep still. میگه همینجا باش. Friends, دوستان good people of London, مردم خوب لندن، we have had ما هفته سختی داشتیم. cowardly invaders stole into our governor's home میگه اومدن خونه گاورنور ما of his life. و اون رو از زندگی دزدیدن، یعنی که کشتنش. Trigger, my friend, my leader, slaughtered like a dog by outs. بچه اینو باید بکشیمش. این آشغال عوضی جانم. یس مال تو آشغال. همه رو بکشیم. یه جلو آشغالای ترسو. فکرین ما کی طرفه. آره این مال تو، اینم تو، اینم مال تو آشغال. اینم تو، اینم تو. بخواب دنبال من میگردی؟ اوه آخ جانم. بچه این چکشی چقدر خفنه. این آشغالم بکشی. خیلی خوب دل و رودش جر میخوره. این حرکتشو عالی ساختن. Arrows knocked. It's a hard thing to raise the rats of a city into warriors. این که خیلی سخته که موشها رو به جنگجو تبدیل You کنی. raised no one. You only trapped them in their cowering fear. Draw strings. First wave fire. No, I gave these men order. I gave them purpose. I یه من showed با them اونا their common enemy. Anchor strings. Second wave fire. I was arrow for their rage. Without a foe to consume, we devour ourselves. He speaks true. این که اون داره درست حرف میزنه. Man without an enemy defeats himself. مردی بدون دشمن خودش رو شکست Justify میده. all you want. You are just a king killer and a میگه تو coward. فقط یه شاهکشی و یه ترسو. Mighty high horse, you'd do the same if you were me. میگه تو هم همین کار میکردی اگر جای من بودی. And fire! واه پشما.
این جوجه تیغی شد انقدر بهش تیر زدم. بله. Order member eliminated. It will take more than a few lads with newly polished bows to fell me. The arrow was a boy. میگه یه پسر بود. میگه یه مرد. Called Avgus. میگه به نام آوگوس. آوگوس؟ That can't be right. میگه درست نیست. Turn with his head on a spear. میگه میتونستم سرش رو میگه که میتونم برم سرش رو روی نیزه بیارم اگر میخوای ببینی. میگه نه. You've no reason to lie. میگه تو دلیلی به دروغ گفتن نداری. Avgus, my old friend, had no cause to murder. He saw London as a kiln of rage. To harden the softness of its younger men. Perhaps I ignored in him what I hoped not to see. Ambition, greed, anger. From one man, such hatred is easy to spot, but from many, it is a fog that fills the room. Power. Men will claw for it and cling to it at the cost of everything. Very true, and it is cold comfort. But 2 targets down, only the میگه دو تا از هدف‌ها مردن. my men killed. I would be on my way to London now. The compass will come, and we must be ready, expecting the worst. I do not want anyone catching me off guard. Could we take the fight to him? He may be away. Let's regroup in the church when you've had time to rest, Broga. خب بچه ها اینم از قسمت 12 به بازی Assassin's Creed Valhalla. امیدوارم لذت برده باشین. دم همتون گرم. و اینکه نمیدونم فکر کنم ماموریت ادامه داره یا تمام شد. فکر کنم تمام شد ماموریت. بچه دیگه بیش از این نمیریم جلو، دیگه داره بازی خیلی طولانی میشه و نمیخوام از حوصله‌تون خارج بشه. امروز خیلی بردیم جلو داستان رو. همین بغل هم هست این ماموریته. دیگه نمیخوام از حوصله‌تون خارج شه. دیگه میریم برای قسمت بعدی. دم همتون گرم. کانال رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت فراموشتون نشه. به دوستانتون معرفی کنید. بچه کانال رو بکشین بالا. دم همتون گرم. خداحافظ.